قصه که میکنن میگن یک زمانی سرک نبود در اینجا، خودش خانه بود، باز بعدن که سرک شد. حالا نام خدا سعی کنین هر چی که من گوشه استاد میشم هنوزم موتر میه. خدا زیاد کنه نفوس دیگه. سلام، مانده نباشین به گزارش امروز ما خوش آمدید. خداوند سپاسگزار هستیم که باز هم در خدمت شما قرار گرفتیم. هر روز وقتی که جور به خیری میکنیم در اول گزارش، وقتی که مانده نباشی میکنیم در اول گزارش، به این فکر میشیم که یک روز کمتر شده و یک روز دیگه به عمر ما و شما اضافه شده. عمر در گذر است. به کلتان پیشنهاد میکنم که ناراحتی ها را یک طرف باریم، جگرخونی ها را یک طرف باریم، خوشحال زندگی بکنیم. دیگه زیاد نمیگم. به کابل قدیم هستیم، جایی که دیوارایش گلی است اما والله که آدمایش خیلی پخته. یک جایی که از پیش ما خطا خورده بود که ما ندانستیم که تا به حال یا نتانستیم یا یاد ما رفته یا فکر ما نشده که برای شما از اونجا گزارش بسازیم. این سرکی است که به تانگ لوگر وصل شده، دست راستش تپه بالای سار میشه، روبرویش چمن حضوری میشه، بیشتر دروازه لوری میشه. روبروی ما در اون قسمت کوچه خرابات، اون در اون قسمت که شما تصویرش میبینید. خیر است اگر من نداشتی هم بچه جان تصویر کوچه را داشته باش، مشکل نیست. یک نظر کوچه خرابات هم اون در اون قسمت شما دیدید. در پهلوش هم کمی او طرفتر پیشتر کوچه حضرت ها است، جاده سنگ تراشی است، کوچه عاشقان عارفان است. تو مرا مزه میته اشاره کنه که یا کابل قدیم بگویم، مرا گفتن دیگه اشاره کنه نگم. تو مرا مزه میته قصه، تو مرا مزه میته که حتما شما را مزه میته. و بعضی از وطندارای ما که بیرون از افغانستان هستند در اونجا زندگی میکنن، عالمی از خاطرات با خود از اینجا بردن و دوست دارن که یک تا تصویر حداقل ببینن. هدف ما به کجا است؟ بیا کم بیشتر. هدف ما اصل خود اونجا کوچه آهنگری است یا آهنگری بگویم. هدف ما اینی کوچه است. کل این منطقه مربوط به ناحیه اول شهر کابل میشه. این کوچه را به نام کوچه تنور سازی میگن یا وطنی بگویم تندور سازی میگن. عجب تندورای میگن در اینجا میساخت. عجب یک بازار بوده در زمان و دمو وقتش. جمع و جوش داشته، صمیمیت بوده، محبت بوده، رواداری بوده. بس از یادگار بودید. شما هم باز گپایتانه از کوچه تندورسازی کابل قدیم با ما در پایین ویدیو حتما شنیده باشید. در همین کوچه امروز دل ما است که بریم، اما ای که چه داریم خب میفهمین دیگه که در اول گزارش برای شما یک کوتاهه که چیز جور میکنیم که بفهمیم که همین محتویات گزارش شما چی است. چرا امید کوچه تندورسازی میگن؟ تندور بودن این مسخره از اول خود همیشه من کدام تندور رو ندیدم. تیمورشاه درانی وقتی که پایتخت اسکندر به کابل میاد بسیار علاقمند میشه به این ساحه. یعنی میگه ماموریت بود، ماموریت تندورسازی. 5 سال است که آمدیم افغانستان دوباره. کل جای گشتی دیگه؟ آلمان، ترکیه، نروژ، دنمارک، کلش. هرگاه عزت خود غیر از قرآن در دیگه چیز بکنیم باز خارج زبور میشیم.
از سرک جور کردن کده از جایی که امار میکنه شکم مردم امار کنی جور کنی. الله من بخی کمری شدم در بغل دکان دستم هم کوتاه بود. میگه زهر مار باشد آن مار و حیات، نسبتش بر آدمی آید ممات. اونجا من میبینم نان و چاشت هم رسیده مقصد ما را خوشی ما دوست داره. دیگه صحت خوب است. قربان جان سلام جو است. تشکر. باش گمش که اینجا یک چیزی را پرسان کنم این طرف سعی که ما را کلگی ببینه. گفتن بسیار از سابق در اینجاستی. بله من خیلی وقت تولدم در کابل شده، بزرگ شده کابل هستم. از همین کابل قدیم. از این کابل قدیم. همین نام تا بگو. شاقا فرزند سیف الرحمن، اصلیتم از پنجشیر. تولدم در کوشور بازار نایه اول، بزرگ شدم در کابل. به شک به خدا. چند سال از دمی کابل زندگی میکنی؟ من خیلی وقت شد. سال 75 از افغانستان برآمدم. 16 سال تو ایران بودم. بعد از 5 سال تو نروژ زندگی میکردم. 5 سال از که آمدیم افغانستان دوباره. کل جای گشتی دیگه. آلمان، ترکیه، نروژ، دنمارک، کلش. اما الان تنها برگشتم آمدیم. به شک به خدا به شک. چی گفتی؟ دنمارک گفتی؟ اوجا آقا صاحب است. سید فرید آقا در دنمارک زندگی میکنه. چی یک شهر مقبوله؟ شهر. والا شهر و مقبول است. مردمش هم با صداقت از مالیه میدن و چیز. وطن ما خوب وطن بیشت است. واقعا این را قلب میگم که وطن ما جنت است. به شک. همه کشورها را گشتی کشورها رفتم. مگر مزه که ایجاز. مزه که لذت در وطن خود ما داریم اینجا نداریم. اونجا یک برده هستیم. ما الان کل خانواده ما در اروپا است. کلگی 6 تا 5 تا پسرم یک دخترم در نروژ زندگی میکنن. الان شهروند نروژی هستن. یک تک تنها اینجا ما ماند. تک تنها هم برگشتم. خاص به خاطر مزه که وطن داره دیگه. مزه وطن بود، یک ذره چیزایی بود برگشتن در وطن. الان از زندگی ما خوش راضی است. کم کم ایرانی هم گپ میزنی اون. ما 16 سال تو ایران زندگی کردم. به خاطر لهجه اوجا را گرفتی. بله. بیگانه نیستن همسایه ماستن. قربان هرچی باشه هم زبان ما. هم زبان ماست. خیر ببینی خدا کمت نکنه دکان دیدم من نام خدا یک رقم کونه و گیلی نام خدا به این خاطر میگم که یعنی صداقت محبت صمیمیت دمی دیواراست. آدمم که آدمایش بوده. ما در این منطقه بزرگ شدیم. اینجا شوربازار رو وقت یک سرک خرد بود. اینجا دکان کاکا حسین بود، نانوایی شمسالق اینجا بود، اینجا نانوایی صوفی بود، سفر کلپز بود، کاکا فیض او فروش بود، رحیم او فروش بود، یک سماوات دمی مامان بود دیگه. اینجا گلزار کور میگفتیم کاکا گلزار او سماواتش از بود. وادگاه حالا کسی نخواد مانده. نواسایشون حال بچه‌هاشون خودشان نیستن. نه خدا را. بعضیا فوت کرده بعضیا هم بیرون هستن. مگم اونا خودشان رفتن شوربازار. ما فردا ما میریم کابل در جایش هست. همه ترس والله یک روز سر ما و خودت هم گپ یک خاطره خوش باشه. به شک. بخیر باشی حالا می گپ کار گاز از دیگه. اینجا گاز داریم، گاز سودا میکنیم. روزگارم میچه. خدا رو شکر. اینجا یک زمین بود گرفته بودن، گرفتیم پارکینگ جورش کردیم. الان تصفیه و مدنی جور کردیم. پارکینگ موتر است. یک دو سه تا نل به نام خدا خیراتی است. او برای مردم که چیه واقعا خوب چیزی رو پرسید. اینجا بدترین مشکلی که داریم بیابی داریم. اینا شما یک سال وقت نان و نماز است. یک ساعت بعد بیا این قدیش کراچی استاد میشه برای بردن. من نمیگم که هم با بردن به خانوالا میبره هم با فروش. روزی چه خدا دم حواله کرده. ما با برق کار کرده بودم وقت فشار آمد. سولری نصب کردیم که این دادلم خرخشه نبه. که این مصرفش زمین خدا، افتاو خدا، آب خدا بر مردم. که مشکلات حل شود همون نانکت سرد میشه. نان خودره. بیار ما سعی کنیم چی آدم گشنه دیگه. آدم گشنه دیگه نه همین چیزی که میبینم. والا همین 5 دقیقه خانم روی گیره. والله به شک والله معلوم میشه که قماندان چه خوب سلیقه داره سلات هم برات رایی کرده. بله خب دوستمون داره. والله از همین معلوم میشه. بگه یک ذره صلات برو که اگه من شروع کردم با سلات. خیره نوش جون نوشابه میتلون به خدا.
موفق باشید نوش جان نوش جان. سلامت باشید. با امان خدا. خداحافظ. چه یک آدم صاف و صادق و قصه‌ای بود. سلام بیادر. گفتم ما مزاحمت نشیم. نه کدام گپی نه. بخیر کجا بودی؟ خانه بودم. خانه بودی؟ خوایت پورا شد. دی ولی همون تو آمده بودم یک ذره خانه کار داشتم از دکان آمدیم. حالا پس می نمانده ایستی؟ در جای پیست هستی؟ ولی دیگه چی کنیم ها؟ کسایی که تو نرم گپ زد دلش بیغم است. همونطور است. خوب است. همونطور است. کار چی رو میکنین دمانده ای؟ میوه خشک از من دکاندار هستی. سالتکت خوب دیر است. همی هر کیلو از 500 و 1000 کم نیست. نه امسال خوب ارزانی آمده. شکر. این حال سلام میدادی بگو. سلام به شما میرسانم به طریق شما به تمام کسایی که ما شما را میبینم. خدا کمال نکنه. خوب است حفیظ جان. قربانت. خدا خدمت. شکر که جور هستی. به شما یک چای بخیر. کار بار داری. آرام باشه. بخیر باشی. این کوچه چقدر کوچه تعمیرسازی چقدر خورده است. ببینین چند تا کلکین از او خانه دو خانه میال از این خانه اگر دو بالا خانه سعی کنی از این بالا خانه دو بالا خانه معلوم میشه. مگر آل یگان گپکای سوسو شور میخوره که از خانه فلانی معلوم میشه. اما سابقه رقم نبود. کلکینا رو بروی بود. چیز در دل نبود. یگان گپای تا بالا دلچرکی ها نبود. صداقت راستی بود. نزاکت ها مراد میشد. احترام بود. حالا ببینین اگه این رقم در جای کسی آباد بکنه اول خورو نمیمانن که آباد بکنه و دومی که جنجال میخیزه. باش که ما که بیایم باز میبینیمت. نه سلام علیک. سلام علیکم. چی حال داری؟ خوب هستین؟ شکر زنده باشه. امی هر کس همسن و سال خود پیدا میکنه رفیق خود. اردی ما تقاویتی است. یک گپ تقاویتی است. تقاعد است بیادر. قصه تقاعد بود. برادری سکم ما 42 سال معلمی کردیم. از رسیه بیبت تقاعد خود گرفتیم. در تقاعد میریم بیادر گور ما رو میگه این دی مومنتم این دی مومنتم. حالا بیادر گفته 50 روز بعد میتیم تا. این میرتی بخواد. کدام تلویزیون هستین که آریانا. در تلویزیون آریانا بیاد تذکر بدیم بگروجی با ماش متقاعدین یک توجه جدی تو نمیخوایم. باید کوشش کنی که مردم بیادر بزرگ پریشان است افتر است. خود تو اگرم چرا سر دکان ما سعی کنم تو الان دکان ما چی دارم سعی کنم این می دکان هم خدا روزی قرض مردم است. دکان از اردی تان است یا از یک تان؟ ما میگم قرضدار است. من اگه میگم اصلا قرضداری که ما جیب ورز میکشیم به خدا که تو از اردی تان است. شریکی پیسه انداز کردی. نه خواه 4500 روپیه زیاد نیست. 4500 روپیه اینجا ندارم. حالا این 4000 هم نمیشه. نمیشه 4000. می چیزی است چی تکوین پلاستیکی رو شویزان کردیم. دیدم که ما سابقه معلوم میشد خانه بالای سرش خانه هم از خودتانه. خانه قدیمی داریم سه. بله خانه قدیمی. دیگه بیادر قدیم خود دیگه اینو میره با گوش امارات اسلامی برسون بگو مردم شما حمایت میکنه. درسته دیگه قانون مقرراتی که دارین خیلی خوبش است. مثلا ایجاب زنا دیگه مسائل دیگه که اینجا رو جور کنید تو بسیار جوار رو جور کردن. بیاد مگم از سرک جور کردن که از جایی که امار میکنه شکم مردم امار کنی جور کنی کلی که شماست بالا بودا. اینم میالم گپت دیدن هم شنیدن. بسیار تشکر قربان. چند بجری نشون میکنی که من تلویزیون سعی کنم. اینم چند شب سعی کنی که تا نوبتش برسه در یک پخته شود. تشکر زنده باشید. سعادت شما رو میخوایم خیر ببینید. خدمات بسیار قابل قدر انجام میدین. بیادر نمیک صدای مردم طبقه غریب و بالا میرسونید. این کلان خدمت. خدا عمر دراز صحت کامل و جان جور. خدا کم نکنه با عزت باشی. خوش شدیم از دیدنتان. قصه تقاعد بوده. قصه تقاعد ما معلم متقاعد لسی حبیبی که تو نور محمد قرقی نو بالا شاگردم بوده. با خدا وزیر معارف شاگردم بوده. اینا یک عالم معلمی کردیم مگم. وزیر معارف کدام وقت شاگردت بوده؟ در خدمت بسیار دیر دم لسی حبیبی هستم. در سالهای 66 یا 67 اون شاگردم بوده. در لسی حبیبی. دیگه بعد اونم شاگردم بوده کارون. اینو کارون خدمت کردیم دیگه کردیم. مگم امارات اسلامی شکم ما رو گشت. حق بجانه بستی باید بتن. بسیار تشکر. شکم ما رو گشت نکنه و خدمات قابل شایان رو با ما انجام خواهد کرد. تشکر بخیر باشین. خوش شدم از دیدنتان. بسیار تشکر. ما گفتم که یک ترمز چای هم بانه در قصه تان میتونم تو چای دادم میتونه که دق نبیارین. شما را میگم. آن چای دارم یک ترمز. خوش باشین. قصه تان گرم باشه. بخیر باشین. کامیاب سرفراز باشین. با امان خدا. با امان خدا. با امان خدا.
الله من بخی کمری شدم در بغل دکان دستم هم کوتاه بود دکانم هم قربان سرتان دکانم هم میگم که دکانم یک رقم چی بود میخواستم که داخل دکان برم جایی در اونجا نبود قصه از وارد دیگه اونجا ماندیم اینجا هم خالینشویی است پارکینگ موتر خالینشویی خب خیر باشه معلوم میشه دیگه که اینجا خالینشویی میکنن حالا یک زرگک زیاد شده نسبت به وقت زیاد نشده یک ذره امی قالینشویی ها یک وقت در خانه میشستن این چیزا نبود حال از وقتی که این چیزا برآمد آن زیاد تو بیا اینجا نه جور هستی لالا بخیر هستی خو بودی بیدار نه بیدار هستی ما تو خو کده بودیدم پشت سر جای یخ گیر میکنی حالا خوازی آباد دقیقی خو نکو بدر در جای گرم خو قربانت چند میشه یک دانه قالینه اینجا خالی ارزان میشه به خاطر که کار نیست قالین هم ترسیری متر سیر پر یک تا 4 در 6 در 2 در 4 در 3 12 متر 360 خب متر کی حساب میشه چطور از این منطقه میاره مردم میشوی از دیگه جا می از دیگه جا نمیره می منطقه یگام تا که میاره دیگه از سونو میاره باز ماش کت دست میشوی کت ماشین ماشین است کت ماشین خوبه حالا آدم در خانه بشه فایدهش میشه اینجا اینجا پایدش خوبه به خاطر که تکلیف نیست پاک صفا میبره تنها مسئله تکلیف هم است یا یگان سر حساب کتاب هم داره که مثلا میشه نه قالینه میگن خراب نشه در خانه در خانه خراب میشه سترام میشه پاک صفا میشه که از نسبت به زور دست از ماشین خبیث باز یگان مواد هم مندازی یا نه مواد مندازی چی از مواد دیگه چیز از چیز میاره ماشین بوش مواد مخصوص که قالین خراب نشه نمره مندازه که چرک از این رو میبره جلو بل پس میرسانین در پشت خانه رسانده گپ میزن بخیر از ما بدتر شیما در دست پایت نیست وعلیکم خوب هستی جور هستی بخیر است جان جور است مالکمند هست نمی تلویزیون آریانا هر دفعه میبینیم همین چیزه کمند نکنه نام چیست نام اسمم محمد اکبر اکبر اسم چند هستی صنف 6 مکتب خودت اسم شیرزه است اسم چند هستید صنف 8 نام خدا یک توفق داره یک شعر یک ترانه یک چیز خوب بگو که این نمیال خوب وقتش از کامرام است ما یک قرات داریم خلاص بسم الله الرحمن الرحیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد صدق الله العظیم ماشاءالله داینده میخوایی چی کارا شوی بخیر داینده میخوایم که پیلوت شم این تیاره را دمی جمپا بدونی دمی هوای جمپ هم نگیری ها بله اما تو بله خودت چی کارا میخوایی شوی خودم دکتر میخوام چند سال بعد بخیر یک دکتر می داشته باشیم یک پیلوت می داشته باشیم ما بچه به نظر شما چند سال بعد بخیر 5 سال 7 سال بعد کم گفتی خب باز پنتون بخونی نه اون طرف که رفتی بله دکتر خب پنتون بخونی باز شما خب درس پیلوتی میخونین دیگه باید شانزه پاس شد باز بعد از یک مدت کار پیدا کنی ان شاء الله بخیر به روزایتان برسید برین با مان خدا برین با مان خدا خداحافظ بیاین خب ما دمی کوچه که تندورسازی اما تو غیلان بگوییم آمدیم همونجا همون بیادر گفت که سلام علیکم سلام شما سر بخیر است خانه فامیل متعلقی همگی خوب است بخیر است چطوری سی بیادر میبینیم دیگه تلویزیون کم یا زیاد نه هر جایی که پروگرامت میباشم یاد میبینیم این امروز در کوچه تندورسازی خدمتتان آمدیم سلام علیکم صاحب کلتون خوش همگی ما را میبینن سر نه حالا چقدر خوب است همین نامتان بگین برام اسم عبدالنبی کاکا عبدالنبی جانم از همین کوچه تندورسازی دیگه یک مرشده که ما نه آمده از کجای کابل از عاشقان عرفان صاحب خوش صفا ایسا آمده ایسا آمده از این کوچه معلومات نداری والا ات نه خب
حالا کجا برآمدی میری حالا یک جای فاتحه است میریم عقب فاتحه. این خوب اعتراض جوان که بودی اگر نرفتی گله نمیکنن نه باز وقتی که می سفید باشی که در خیر و شر و فاتحه یاد نتانی رفت نریم خود نمیشه دیگه امکان نداره. این باز گپ میشه که فلانی خان بسیار فلانی خان نامه بله اعتراض نه باز بخصوص که گپ در بین خانما رفت دیگه باز بخید جنجال بیخی کردن دیگه جنجال کلان میشه که چرا نامد و چرا نشد و چرا این گپا هست دیگه در وطن در که دنیا اینه میسته که اینه ما اول تو را بگم تو خبر ما را بگی تو در خط ما بیا ما در فاتحه تو برو همین چقدر خوب است بله اما خود نریم خیر شر از دیگه خیر شر است اگر اگر امی هم نباشه نباشه دیگه هیچ تو خانه ما دیگه هیچ نه قومت بر نه قوم ما بر قطع برو میشه نه چهارپایی تا برداره نه چهارپاییش برداری و با خوب است که یک دید وادید میشه یک بهانه میشه باز که شد بازورم گفته خدا در فاتحه در جنازه یک دید وادیدم دوستا رو میبینه آدم خود جنازه رو دفن میکنه خیر باشه ناوقت نشه چه خدمت برو کنم با ما تشکر خانه بریم قربان سلامت باشی بیادر ما در اول گزارش مشکل هوا گفت 3 دانه نل اینمیجه است من نمیفهم که این نلا را کی در اینجا جور کرده یا از اونجش قیت است ایلالام بکسا را میبره ما چون در کدام جای بکسای جیز است چه رقم است باشه زره که بخوریم اگر اشتباه نکنم اما کسی که در اول گزارش همراه ما صحبت کرد امیا و همو چی کرده اما ترس اونم بیادره که در اول گزارش گپایش شما دیدین اینمی 3 دانه نل اینجا از خانه خودت من اینجا کشیده بیرون اما ترس نه گفت که سرای اینا خانه پدرش آباد خانه افشتش آباد خدا قبطش که جمع کرده نتانه این کلان خدمت کرده یک تامنه 3 نل کشیده هر کدام ما شما که 3 نل چیه و یک نلم که بکشین در پشت خانه خود در جایی که مردم مشکل داره این کلان گپ صدقه جاری است اور دولتی هم نیست اگه باشم دیر باد شاید بیاید اگه بمبا بشانن هم مصرفش از کجا شود اگه چاپ بزنن باز هم مصرفش از کجا شود این که اینجا از خانه خدا میتونه دیگه خانه پدرش آباد خیر ببینه من تا یک کمک اینی نلکه که میبینین اینیگه که آن نلکش یک ذره زیاد چی کردن دست زدن تا بالا شده خراب شده حداقل امیر خود آدم از خانهش کشید خو اینی کسایی که در 14 بغل است یا باید فکر اینی کارا را بکنن دیگه خو قالو نمیشه که اون هم نوانداخته بره خیر باشه برصورت تا پیش ما چیزی نیستم که را بسته کنم این هم والکش فری شده چطور کنیم بمی یک غمش بخو باش که نفره گفتیم خب خوب است یک چند دانه تصویر از اینجا ببینین من پیش سلام علیکم شما خوب هستین؟ خوب هستی بزرگوار بخیر شما خوب دارین ساعت جانجور چه خوب یک دستار مقبول و چقدر چهره نورانی داره خدا عزت بده صاحب ما اما کوشش بکنیم که با سنت نبی کریم سلام خدا مزین بسازیم دیگه بسیاری ها میگن که شریج بان که مقبول بانیم شه نه ریج بانیم که ما مقبول بانیم شه مقبولی در سنت است بشک مقبولی در سنت نبی کریم سلام و ما در او خدا خوبتر نگاه بکنیم بشک دیگه لباس عزت است لباس افتخار است همونطور که حضرت عمر زنه گفت اسلام دین بود پیش افتاده و خار ما ببخشید مردم زبور پیش افتاده و خار بودیم الله تعالی از برکت قرآن ما را عزت داد هرگاه عزت خدا در غیر از قرآن در دیگه چیز بپالیم باز خار زبور میشیم بشک ما باور کو صادقانه برات میگم نه که خودت دیدیم این دست تبته اینی آدم که ما همیشه که بچا گفتیم که بسیار خوش دارم ریش بانم ما ریش ما حالا صادقانه بگیم نه در دوره جمهوریت ما ریش خدا چی کل نمیکردم و نه در این دوره و یک سیستمی که بوده ولی اگر این را زیاد بانم من میشه در گرد و خاک و سر و سرک یاستم همو افضل صحیشه
درست نمیتونم رسیدگی کردن. ساینس هم میگه که گرچه ماندن ریش واجب یا قبضه سنت است، حتی ساینس هم میگه کسی که ریش داره گلوله درد کم میشه، مریضیش بهش کم میشه. ببینید که مویکایی که در بین بینی میباشه باعث تصفیه هوا میباشه و یا باعث تصفیه گلوله و میکروبا داخل بدن نمیمونه. هر پروردگار لطف که کرده، اگرچه هر بار گفتار خودش بوده یا از طریق رسول مقبول سلام، همیشه بر ما نعمت و همیشه بر ما یک محبت بوده، بر ما یک شفقت کرده مبارک. دیگه اگه گفته رژیمانی به حکمت نبوده. هیچ چیز در جهان مطلق نیست، هیچ چیز بد نباشد در جهان مطلقی را برادر خوب بدان. میگه زهر مار باشد آن ما را حیات، نسبتش بر آدمی حیات ممات. آدم که باز مار بخوره شپش میکنه. خلق آبی را بود دریا چو باغ، خلق خاکی را بود آن درد داغ. ما که خدا دو پرتیم غرق میشیم، خلق خاکی خب برش باغ است. هم یک ابرو نباشه کور میشیم، عرق میاد چشم ما کور میشیم. دیگه هیچ چیز به حکمت نیست. خدا یک دو زبان داد، دو گوش داد که یک دو بار بشنویم باز یک بار بگوییم. همه چیز حکمت است اگر واقعا آدم در خلقت پروردگار، چرا که یک ساعت تفکر در خلقت پروردگار 60 سال عبادت بهتر است. کمی تفکر بکنیم ان شاء الله که همگی وصل میشه. گپایت بسیار شیرین است. هیچ دل نمیشه سوال کنم که به خودت تو گفته بودی ما بشنم. ما زاین هستم بینندای ما زیاد با گپای بزرگوار علاقه پیدا کردن. لالای ما یک گوشکی مانده در پالی ما استاد شد. گل است لالا جان. گل است اما چیزی به خاطر مود ماندی. نه گپ میزنم قطعش کردم شما رو که دیدم. خوب هستی؟ شکر بخیر. چیزی بیاد چاش طرف ما بره. به خدای نه. خانه نزدیک است. قربان شما با عزت باشیم. ما معرفی هم نشدیم. سرم چهره مقبولتان اول صحبت کردم، خوشم آمد. میگه به هر چشمی که میبینی تو ما را همان چشم است که میبینه شما را. این که ما به زیبایی ظاهر کسی آشفته میشیم و به این معنی که در باطن ما هم ارتباطات داریم، در اصل نقطه مشترک است. اگر اون نقطه مشترک نباشه با در ظاهر ما محبت نمیداشته باشیم. بسیاری که اساس که در اصل با اون نقطه مشترک نداریم، در ظاهر هم به اون تکر هستیم. دیگه خدا کمتان نکنه. امین نامتان برام بگید. نام میر غلام قادری قربان شم. قادری صاحب. از شهر کنی کابل هستم. 100 سال است که اینجا زندگی میکنیم. پدر و پدر. نام خدا. اصلی شهر کنی کابل. اصل ما خصادات بخارا. خب با 100 سال میشه در شهر کنی هستیم. خدا عمر دراز نصیبتان بکنه. امی سن سالت چند ساله باش؟ از خدمات عرض بکنم اصحاب کرام از نبی کریم پسان کردن که یا رسول الله قربان شم در سر قبران نشست مدت عمر 2 سال 3 سال 4 سال. یا رسول الله قربان شم اینا هر کدامش که ما 20 سال 30 سال زندگی کرد. گفتم زندگی بعد از اسلام حساب شد، دیگه حساب نشد. دیگه الله متعالی یک روز ما رو با ایمان حساب کنم، فکر کنم که یک روز نو تولد شدیم. اما یک حرف حق از دان مردم بشنوه فکر کنم روز تولد ما روز خوشی ماست. مقصد گپای خودت بالای گپای ما گرنگی میکنه. زنان یگان زنان سن خطت میکنه. مردا رو میگه ماش نگو زنان سنش. آ نمیگه سوال نمیکنه. خیلی قادری صاحب میگه پیری آن نیست که زند موی سفید بر سر. هر کی بدلش ندارد پیر است. تا که عشق معرفت پروردگار از جوان است که باز رفتیم پناهیم به خدا. قربان سر بیایم که از اصل موضوع دور نشیم. کوچه تندورسازی است. شما هست بودتان همیشه شده زندگی کردین. چرا امید کوچه تندورسازی میگن تندور بودن این مسخره از اول خود همیشه من کدام تندور رو ندیدم. صدقت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اما دو کلای متعال میفرمایند که ان خلقناکم من ذکر و انثى و جعلناکم شعوبا و قبایل تعارفون. الله متعال میگه که ما شما را از یک مرد و زن خلق کردیم و به شعبات مختلف به قبیله‌های مختلف تقسیم کردیم تا یکی دیگر بشناسیم. لا تعارفو تا یکی دیگر بشناسید و بازم بهترین شما کی است؟ ان اکرمکم عند الله اتقاکم. بهترین شما با تقواترین شماست. الله متعال به قبایل مختلف انسان‌ها را خلق کرد، خصوصا میایم سر منطقه خود ما و شما که چرا این منطقه نام تنوسازیات میشه. تیمورشاه دورانی وقتی که پایتخت اسکندر به کابل میاد بسیار علاقه‌مند میشه به ایسا. شما متوجه باشین که مردم گذشته ما به دوران صحابه نزدیکتر بودن، اخلاصشون بیشتر بود. اونا نرفتن تندور و شم و کارد و شمشیر ناوردن از دیگه جای، صنعت ناوردن، مستقیم صنعتگر آوردن، ماهی ناوردن برخوردن، زنده ماهیگیر آوردن که ما را ماهیگیری یاد بده. به او خاطر چون احمد شاه با چندین بار به هندوستان حمله کرد تا وقتی که تصرف کرد و داستان شما واقف هستین. همینطور اولاده اونا هم خدمت کرد. اونا اونده ها را آوردن از هندوستان و از کشمیر از چندین جای کمی خدمات خصوصا وسایل جنگی را آماده بکنن برای مردم، برای نظام، برای اردو. کوچه شانه سازی بود، شانه می ساختن. کوچه تنور سازی بود که منطقه از بنام تندور می ساختن برای نان و برای اردو، برای خدمات میکردن در سطح منطقه. انار فروشی انار می ساختن. تقریبا به 30 واحد و گذر تقسیم کرد این منطقه چیزا شهر کنی کابل. از گذر اچکزایی ها و از کوچه خرابات و کوچه بالخانه و پای تخت پل و علیرضا خان به نام های مختلف هر کدامش تاریخ داره.
به گذرهای مختلف یعنی یک گپی بوده که مثلا یک کوچه را هیچ نامگذاری کدام می‌کرد؟ بدون دلیل نبوده. بدون دلیل. واقعا هر کدام از تاریخ داره گذر تندور می‌ساخت. دیگه هر کوچه که مسما به صنعت خود شده. هر صنعتی که در یک منطقه پیش میشد مو کارش بازم کوچه رو به نام مسما میکرد. حتی بعضی کوچه رو به نام خودم شخصی که مو صنعت افتتاح کرده. مثلا در طرف کوچه خرابات به نام کرنل لطیف میگه کرنل اما کارنل دگروال است به نام کرنل لطیف یک کوچه را به نام از مسابقه خدماتی که در وقت حیات خود خدماتی که در عرصه کرده بود بر نظام دیگه کوچه را به نامش مسما کردن دیگه این کوچه ها میتونه به نامهای مختلف مسما شد نظر به خدمات نظر به خصوصیاتی که در دورهای خود میکردن و خصوص خوبی دیگه است که یگانه منطقه در سطح کابل بگوییم یا در سطح افغانستان بگوییم که در هر 50 متری و 60 متری یک مسجد است و هیچ منطقه نیست که فاصلهش هیچ خانه نیست که فاصلهش از مسجد از 50 متر دورتر باشه. اگر هم کلی مسجد گپ جامع بزنیم قادری صاحب صحبت‌های ما و خودت کلام چون ما از هر بخش جداگانه گزارش داشتیم که از این کوچه دور نشیم این خانه این است. مسجد دمگاست. این مسجد دمگاست. این منطقه را به نام دمگاه به دو دلیل یاد میکنه. یکی خود دروازه لاهوری که از موج بارها می آمد و دروازه لاهوری بود مردم اینجا می آمد یک توقف میکردن و دوم دیگه آب از خوجه صفا می آمد از زیر زمین تیر میشه به کابل وصل میشه دمگاه ولیکم السلام به نام دمگاه بشه و دومی که شما بهتر میفهمین که هر قدر زمان فتنه زیادتر شده بره چون که نبی کریم صلی الله علیه و آله میگه خیر قرن بعد از او بهترین قرن است که ما دوزیست میکنم و بعد از او فساد زیادتر شد خصوصا فساد عقیده فعلا زیادتر شد در او وقتا مردم عقیدهش بسیار زیاد بود به خدا و به رسول و به اولیاء الله چون که نبوت خلاص شد دیگه اما ولایت تا قیامت است ولایت تا قیامت است دیگه به او خاطر دوستای خدا اینجا بودن دم میکردن تا مریضیایی که میشد بسیار گشتم زدگی و مارگزیدگی و مثلا تو سرطان تداوی میکرد بسیار دوستا و فقیرا و اولیاء الله این منطقه زندگی میکرد دمگاه خیر چرا دم میکردن بسیار مردم شفایاب میشد وسیله میشد چرا که پروردگار با هر درد دواهای را خلق کرده شما بهتر میفهمید که با اما تو 30,000 درد که پروردگار بر انسان خلق کرده 30,000 دایش به دوا درمان میشه دایش به صدقه میشه و دای دیگه شون به دعا این معلوم نیست که کسی که مریض میشه به دوا جور میشه به صدقه جور میشه یا به دعا جور میشه به مو خاطر کتاب میگه اگر شما سردردم شدین اول دستباب رجوع کنین یک دونه پلستامول دیکلوفیناک یک اگمنتن هر چی که یکی دوا بخورین یک پنیر پر خیراتون بکنین یک دعای پدر مادرتون بگیرین کلان دیامت ارسیش میشه این قول تو به خاطر گرفتم که قول بوده که ما که دیگه در برنامه دیگه ما تو را پیدا کنیم این خداحافظی نبود به خاطر از این معرفت است آغاز کار است خدا عزت بدید قربان نام خدا شما امامت هم برداشت قربان اگه دوستان نباشه متایرش تبنی ما رو باز خدمت میکنین دیگه قربان امام خود نیستیم باز دوستا که نباشن باز امامت میکنین قربان خدا عزت بدید قربان افتخار ماستی چقدر خوب صحبت میکنیم خانم فصاحت و بلاغت نام خدا ما دیگه سوال نکردم از باز گپاکای شیرین بود ما هم شنیدیم که ببینید ما مطمئن هستم که از گپای ما مستفید شدیم معلومات خوبم ارائه کردی به ما و بیننده ما تشکری میکنم ازت به خاطر که در یک گزارش نمیشه دیگه که تو کل گپا رو بزنی باز در دیگه گزارش هم با ما از گپ بان صدقت حتما سال در خدمت هستیم قربان شما حقیقتیات باشین از حقیقت کابل واقف شوین بخواین آشنا شوین و مردم چون تعلیم تربیت یک تعریف داره تعلیم تربیت امروز نیست که دوریان جریان داره تعلیم تربیت عبارت از انتقال میراث‌های قبلی و انتقال به نسل بعدی است اما امروز که ما تعلیم تربیت رو پیش میریم نسل ما از گذشته کاملا متفاوت است و فراموش میکنه گذشته خود قربان ما در خدمت هستیم موفق کامگار باشیم برنامه ما در خدمت مواد کم بود نه هست ان شاء الله دیگه برنامه است هزار چمن سامانی قربان است موفق و کامگار باشیم خوش شدم مردم شوربازار مردم نیک مهربان مردم خوب اما اصلی کابل بسیار کم داریم چون منطقه غریب نشین است ماجرای داخلی زیاد داریم دیگه موفق کامگار باشیم خدا کم نکنه بیایم که نال گپای شخصی را بگوییم قربان خدا عزت بده حالا باش تو کمی تو را پیسا میتنی یا تو مفکار میکنی؟ نه پیسه میتن صحت خوب است؟ جانا که خیر است او بدر حالا همی چقدر جایی داره که ما همی بدر بوتل و مدنی را مندازیم پشت کیک و بسکیت و نمیفهم چی و چی را مندازیم اینا خود نکنن نه همی کارا چرا کم بگوین؟ همی کار خود میکنن دیگه البته میگن هستی دیگه پاک میکنی اینا بگوین مالا بالا در گردن ما بالا در گردن خب خیر باشه صحیح پیسه میدن بیشکت است امینان حلال خود پیدا میکنی از اولی قفت است حالا اگر پرتن نپرتن روزانه یک دفعه خود میایید هر روز میایم مگر اگر نپرتن خوب است که همیشه پاک باشه جای بند میشه کتا جنجال جور میشه کتا جنجال جور میشه
برو قربان شم. بخیر باشی. بیا یوسف. بیا که ما خودت هم تو قصه کرده بریم. السلام علیکم. سلام علیکم استاد، خوب هستید؟ شما خوب است؟ بخیر هستین؟ خیر هستین؟ خوش آمدید. بخیر هستین؟ خوش باشین. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خداحافظ اگر کردید. بیا که اینجا دقیقه قصه گپ داریم که تا یوسف. خو اینا بالاخره در یک میدانی برآمدیم از این کوچه. یوسف بیا اینجا بیا که همین یک کمک خوبش معلوم شیم. بیا این استاد. قصه کرده آمدیم یوسف مگه موقع خودت معرفی هم نشدیم. معرفی اسم ما محمد صدیق. کاکاسیدی. آجیش خوش میکنیم. خب آجیش وسو. خب وسو کنیم. وسو کنیم. خب اینا کاکاسیدی. آمدیم مسئولات پروان. قریه ماز بایان اولیا. خب بشک. اینجا چند سال زندگی میکنی؟ باشنده شهر کابل. بشک. اینجا گزارشگری که من میشینم مدت 60 سال شد. در منطقه جوی دمگاه. 60 سال. 60 سال خانه ام است. این حال خودتان نمیفهم که 60 سال یه سال پر سال میکنی از سال پیشتره. حالا من خود 60 ساله نیستم که من خود این دستیام از هم 30 کمک از 30 ساله یک کمک بالاست. خب یعنی خدا بالاتر دگان بسازتون. بخیر باشی. باشه بیادر گفت یک کمک بلند گپ بزن که کاکا صدیق میگه بعد. بله گوشم گپ میشنم. خیر مشنم حالا. ان حالا اینی میدانی که است؟ این به نام چیه سی میدانی؟ یعنی میدانی سال در زمانی که ما اینجا بودیم یعنی میگه ماموریت بود. ماموریت تندورسازی. به نام ماموریت تندورسازی یاد میشد. ماموریت چی بود؟ تندور میساختن؟ ماموریتی که سابق از غیر ماموریت بود تندور ندیده بودیم. کسی نام پیدا کنه. ماموریت بود. ماموریت نظامی بود. نظامی بود بله. باز یعنی میگه اگر کسی از زیدال میکرد باز جلب از اونجا میدادن. خانه‌های نفر همیشه می آوردن. نفر همیشه می آوردن. به حسابش یک طرف همش. اگر تا جنگ هم میکرد اینجا بندیش میکردن. بندی خانه هم اینجا. نامش ماموریت تندورخانه بود. نامش ماموریت تندورسازی بود. تندور و نان دیگه پا نبود. دیگه پا نبود بله. مشتاق قربانشم تشکر. چه خدمت کنیم؟ چای میتون نان میتون قربانتان. با عزت باشی. زنده باشی. خدا کم اگر تاریخ از این پرسان نکنه از تاریخ کلتور پرسان کنه. سابقه از پیش از اون میبود. از اوجره باز یک روز دیگه میگم. اگر سم مسابقه خوش باشی. صحبتون خوش تیم. بسیار زیاد تشکر. باشین امروز ما چای بخوریم. امر هدایت ما باشه. سلام علیکم. موفق باشین. بسیار تشکر محیط. آره خنال میتونم نیستم چایم. کل گپ از با خدا خوش میشد. با عزت بسیار تشکر. با امان خدا. خب بیاین که وقت ما و شما هم تمام است. از سر سرک از روبروی کوچه خرابات شروع کردیم تا به اینمی ماموریت تندورخانه که سابق اینمی یک جای نظامی بوده. بچه هم اینجا استاد چه ننگیالا جان خودت هم بیا. ننگیالا جان خمش ناسین که همیشه هم روی ما همکاری کرده در قسمت گزارش ها و در قسمت بزرگایی که در کابل قدیم بوده همیشه هماهنگی کرده. خانه پدرت آباد. خانه پدر تو آباد. این کوچه‌ای که هیچ کس بیننده نمی باشه تو در تصویر میاری مردم ها دق میشه پشت کوچه‌ای شهر قدیم کابل و کلش این تو در برنامه میندازید. بسیار زیاد تشکر. با آن که مردم ما ببینه که این محبت ها و صمیمیت های سابق چه رقم بوده، همین خانه های گلی چه رقم مردم ها زندگی میکردن، چقدر صفا و صمیمیت بوده. بسیار تشکر نگیرم. سلامت باشی. از خود بخیر بسیار زیاد تشکر میکنم. باشی. بچه‌ها از شما بسیار زیاد تشکر. جور هستی؟ او طرف یک بای کنین طرف کامرا. بای کنین آفرین. گزارش ما اینجا پایان میرسه. سلامت باشی. بخیر باشی. این بود گزارش ما از کوچه تندورسازی کابل قدیم. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداحافظ.